این داستان پسری است که یک روز فهمید بزرگترین گنج دنیا درست پشت ترس‌های خودش پنهان شد. داستان سانتیاگو، قهرمان کیمیاگر. سانتیاگو یک چوپان ساده بود. روزها با گوسفندانش سفر می‌کرد و شبها زیر آسمان می‌خوابید. اما یک رؤیای تکراری زندگی او را تغییر داد. رؤیایی از گنجی که کنار اهرام مصر پنهان شده بود. برای فهمیدن این رؤیا به زنی تعبیر خواب مراجعه کرد. زن گفت: اگر به دنبالش بروی پیدا می‌کنی، اما یادت باشد راه رسیدن به رؤیا آسان نیست. فقط کسانی موفق می‌شوند که از دلشان نترسند. سانتیاگو بعد از شنیدن حرفهای زن از خانه زن بیرون شد و امیدوار شده. بعد پیرمردی مرموز به دیدنش آمد. پادشاه سالم. او به سانتیاگو 2 سنگ داد، اوریم و تومیم، و گفت: وقتی چیزی را از ته دل بخواهی، تمام دنیا برای رسیدنت به آن کمک می کند. و این 2 سنگ، اوریم و تومیم، برای زمانی است که سرگردان شدی و از آنها می توانی استفاده کنی. و بعد پیرمرد رفت. سانتیاگو وقتی حرفهای پیرمرد را شنید، تصمیم گرفت سفرش را آغاز کند. گوسفندانش را فروخت، سوار کشتی شد و راهی آفریقا شد. وقتی کشتی به ساحل آفریقا رسید، سانتیاگو با مردمان عجیب روبرو شد. شهری بزرگ، زبانهای ناآشنا و مردمی که هیچ چیزشان شبیه دنیای او نبود. وقتی که در بازار بود، در همان روز اول پولش را دزدیدند. سانتیاگو خیلی ناامید شد و خواست دوباره از صفر شروع کند و ماه‌ها در یک دکان بلورسازی کار کرد. در میان شیشه ها یاد گرفت که هر سختی یک پیام دارد و هر قدمی، حتی اگر کوچک باشد، تو را به رؤیایت نزدیکتر می‌کند. وقتی دوباره پولش را جمع کرد، همراه کاروانی به سوی اهرام مصر حرکت کرد. سانتیاگو با هر قدم حس می‌کرد از گذشته دورتر می‌شود و به رؤیای خود نزدیکتر می‌شود. و شب اول سفرش با پسری انگلیسی آشنا شد که دنبال دانش کیمیاگری بود و در میانه سفر مردی را دید که زندگیش را تغییر داد. کیمیاگر. وقتی که با کیمیاگر روبرو شد و کیمیاگر به سانتیاگو گفت: به قلبت گوش بده، قلبت هیچ وقت دروغ نمیگوید. بعد از روزها سفر، سانتیاگو بالاخره به مصر رسید. آنجا زانو زد و شروع به کندن شنها کرد. اما هیچ چیزی پیدا نشد. ناامید شده بود، اما ناگهان چند مرد از قبیله آمدند. او را زدند و پرسیدند: دنبال چه هستی؟ سانتیاگو رؤیایش را تعریف کرد. یکی از اونها خندید و گفت: سالها پیش من هم خوابی دیدم. خواب دیدم که گنجی بزرگ زیر یک درخت چنار در اسپانیا پنهان شده، کنار یک کلیسای قدیمی. اما به خودم گفتم: مگر من احمق هستم؟ سانتیاگو همانجا فهمید جای گنج را و دوباره به اسپانیا برگشت، کنار همان درخت قدیمی که سالها زیر سایه‌اش می‌خوابید، و بعداً گنج واقعی را پیدا کرد. سانتیاگو فهمید که گنج واقعی همان جایی است که از آن شروع کرده بود، زیر همان درخت، کنار همان کلیسا. اما تعبیر اصلی کتاب این است که گنج واقعی همیشه همان جایی است که تو هستی، درون خودت. ولی تا وقتی راه نیفتی، سختی نکشی و تجربه نکنی، هیچ وقت این رو نمیفهمی. و اون آدمی که برمیگردد دیگر همان آدمی نیست که رفته بود. کتاب‌ها رو زنده کن.